امشب در 24 کنفرانس امنیتی مونیخ با حضور چهره‌های شاخص اپوزیسیون به جای نمایندگان جمهوری اسلامی. 10 نفر از مخالفان جمهوری اسلامی در محل کنفرانس تجمع کردند. گفتگوی مسیح علی نژاد با امانوئل مکرون در حاشیه کنفرانس مونیخ. رئیس جمهوری فرانسه گفته مشتاقانه منتظر دیدار چهره‌های شاخص اپوزیسیونه. تأکید اسرائیل به استفاده از همه ابزارها برای جلوگیری از هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی. وزیر دفاع اسرائیل خواهان تمدید تحریم تسلیحاتی ایران شد. و دور انداختن نماد حجاب در جلسه مجمع عمومی سازمان مهندسی. حرکت اعتراضی نامزدی که به دلیل حجاب از کاندیداتوری انتخابات نظام مهندسی کنار گذاشته شد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. از ساعتی پیش کنفرانس امنیتی مونیخ شروع شده. از اونجا که امسال از مقامات رسمی حکومت ایران برای شرکت در این کنفرانس دعوتی نشده و تعدادی از چهره‌های شناخته شده مخالف در اون شرکت می‌کنند، توجه ایرانی‌ها به این کنفرانس بیشتر شده. همزمان گروهی از ایرانی‌ها هم در بیرون محل برگزاری کنفرانس جمع شدند. اونها امیدوارند که 3 تن از مخالفان حکومت که در این کنفرانس حضور دارند بتونن صدای معترضان ایرانی رو به گوش محافل بین‌المللی برسونند. سخنرانی و جلسه پرسش و پاسخ مسیح علی نژاد، رضا پهلوی و نازنین بنیادی تا ساعتی دیگه صبح شنبه برگزار خواهد شد. احمد صمدی همکارم از بیرون محل برگزاری کنفرانس امنیتی مونیخ در آلمان با ماست. احمد، میدونم که سخنرانی 3 نفر فردا خواهد بود، اما همین امروز هم اتفاقات اونجا افتاد، صحبت‌هایی شد که نگاه‌های بسیاری رو متوجه اونها کرد. همینطور فرداد، به هر حال روز مهمی بود. روز اول کنفرانس امنیتی در واقع نشون داد راهبرد این کنفرانس چی هست. 2 تا موضوع عمده در دستور کار هست که خب هر دو موضوع هم مسائل امنیتی هست، امنیت جهانی در واقع در اون نهفته. مسئله اوکراین هست که خب به نوعی به جمهوری اسلامی هم ارتباط داره و خود مسئله ایران و گفتگوهای هسته‌ای که خب همچنان در دستور کار هست مثل سالهای گذشته. اما خب بذار قبل از اون اشاره بکنم به این که امروز هم دوباره ایرانیانی که در خارج از کشور هستند تجمعی رو برگزار کردن و قرار هست تا روز یکشنبه که این گفتگوها تمام میشه همچنان این تجمعات در نقاط مختلف در اطراف هتل بایریش هوف شهر مونیخ ادامه داشته باشه. و همونطور که گفتی درخواست هم این هستش که جامعه بین‌المللی باید صدای ایرانیان رو که صدای واقعی اونها هست و اعتراض به جمهوری اسلامی اونو بشنوه و خب به اینکه دیگه با از تعامل با جمهوری اسلامی باید دست بکشن کشورهای غربی. تا حدودی هم میشد در صحبت‌های مقامات غربی دید، چه در سخنرانی‌هاشون که به نوعی اشاره می‌کردن به تکروی‌هایی که در برخی از کشورها هست، چه در گزارشی که خود کنفرانس امنیتی مونیخ ارائه کرده که در اون همچنان ایران رو جزو کشورهایی میدونه که در واقع ایجاد خطر میکنه برای امنیت جهانی. و خب در صحبت‌های آقای مکرون هم دیدیم که با مسیح علی نژاد امروز صحبت کرد و در اونجا اعلام کرد که به هر حال اولا از همبستگی اپوزیسیون خیلی دفاع کرد و گفتش که به زودی آماده است که با اپوزیسیون متحد و ائتلافی از اپوزیسیون دیدار بکنه و این رو حتی توصیه میکنه که دیگر کشورها اون رو انجام بدن. اما خب بحث اوکراین هم به موضوع ایران ارتباط داره. امروز آقای زلنسکی تاکید داشت که کشورهای غربی نشستن و نگاه میکنن در حالی که جمهوری اسلامی داره پهپادهای خودش رو به روسیه میده و روسیه هم از اونها علیه مردم اوکراین در استفاده میکنه. آقای زلنسکی تاکید داشت که جامعه بین‌المللی باید این رو ببینه و از این سکونی که دچار شده و در واقع از نوع بی‌عملی در مقابل جمهوری اسلامی داره در واقع اجرا میکنه از اون بپرهیزه. البته که خب کشورهای غربی تا به الان چندین تحریم رو علیه جمهوری اسلامی اعمال کردن، اما از نظر آقای زلنسکی این تحریم ها کارساز نیستش. اما خب به هر حال کنفرانس ادامه خواهد داشت با موضوعات مختلفی که مربوط به
امنیت جهانی هست. همونطور که قبلا هم گفته بودیم 150 نفر از مقامات عالی رتبه جهان حضور دارن که 40 نفر از اونها سران دولت‌ها هستن و خب فردا هم همونطور که گفتی علاوه بر این که کنفرانس خبری سخنگویان جنبش دموکراسی خواهی ایران یعنی شاهزاده رضا پهلوی، مسیح علی نژاد و نازنین بنیادی در اون حضور خواهند داشت، خب کریم سجادپور هم مدیریتور خواهد بود، این جلسه رو خواهد گردون. ضمن اینکه فردا هم یک پنلی برگزار میشه که اسمش هست زن زندگی آزادی که همین سخنگویان جنبش دموکراسی خواهی ایران در اون پنل خواهند بود و دیدگاه‌های خودشون رو در واقع به شرکت کنندگان به اشتراک خواهند گذاشت. ما هم در اون کنفرانس حضور خواهیم، در اون پنل حضور خواهیم داشت، اخبار اون رو حتما خواهیم داد و به ویژه اینکه در روزهای آینده هم هر اتفاقی که خواهد افتاد و به موضوع ایران ارتباط خواهد داشت ما اونها رو هم پوشش خواهیم داشت. ضمن اینکه تظاهرات‌ها هم همچنان از دید دوربین‌های ما پنهان نخواهد بود. ممنونم از تو احمد صمدی، همکارم از بیرون محل برگزاری کنفرانس امنیتی مونیخ در آلمان. همطور که احمد گفت فردا طبیعتاً پوشش ویژه‌ای خواهیم داشت، هم از جلسه آقای رضا پهلوی، مسیح علی نژاد و نازنین بنیادی و هم از سخنرانی‌های دیگر در حاشیه این اجلاس. در حاشیه این کنفرانس 3 روزه که با حضور رؤسای دولت، سیاستمداران و کارشناسان امنیتی از تقریباً 100 کشور جهان برگزار میشه، مسیح علی نژاد به عنوان یکی از چهره‌های شاخص اپوزیسیون حضور داره. از آمادگی فرانسه برای دیدار با اعضای اپوزیسیون در کاخ الیزه خبر داده. از رهبرانی هستید که اعتراضات ما رو انقلاب خوندید. ممنونم از شما. قبلا گفتم در فرانسه همه چیز درباره انقلابه. میخوام به شما و تمام اعضای ائتلاف برای پیوستن به هم برای حمایت از جامعه مدنی و اونچه در ایران میگذره تبریک بگم و من بسیار خوشحال میشم که همه شما رو با هم ملاقات کنم. این خیلی مهمه. همه ائتلاف با هم؟ بله، به خاطر اینکه این پیام اتحاد به مردم میفرسته. ممنونم. در فرانسه همه چیز درباره انقلابه و شما صدای زنان ایرانی برای انقلاب خواهید بود. ممنونم از شما و خیلی زود میبینمتون. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین هم در این کنفرانس درباره ایران با اشاره به کمک پهپادی جمهوری اسلامی به روسیه گفته جهان باید از ادامه این همکاری جلوگیری کنه. کرملین داره از حمایت ایران، رژیم ایران استفاده میکنه. پهپادهای ایرانی در آسمانهای اوکراین هستند و خب یه چیز دیگه هم که باز روسیه پولش رو داده. من مطمئنم که مسئله پول اینجاست و خب باید ببینیم که آیا جهان در برابر رژیم ایران خواهد ایستاد تا چه اندازه. اونها دارن همچنان اورانیوم غنی میکنن 90%، 92%. من مطمئن هستم که اونها میخوان که رژیم ایران میخواد که مزه قدرت خودش رو به خاورمیانه بچشونه و اون وقت ما داریم هفته مذاکره میکنیم که چطور با این قضیه مقابله کنیم، چطور از اوکراین حمایت کنیم. شاکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی اینجا در استودیو با ماست. قابل پیش بینی بود که بخش قابل توجهی از کنفرانس امنیتی مونیخ متوجه اوکراین باشه. شاید جای تعجب هم نداره که یکی از اولین سخنرانی ها هم حرفای آقای زلنسکی بود. چطور می‌بینید واکنش‌ها رو تا اینجا در مورد آنچه که در اوکراین داره اتفاق میفته؟ به نظر من اینجا تغییر خیلی بزرگی ما تو امنیت جهانی داریم می‌بینیم. یعنی وقتی مقایسهش می‌کنم با سال‌های قبلی که کنفرانس مونیخ بیشتر در چی تمرکز داشت و سیاست‌های کشوری مثلا آلمان، فرانسه چطور بود، قبل از اینکه کنفرانس شروع شد گزارش‌هایی که داریم می‌بینیم در مورد این صحبت شده که امروز فرصت خوبی این کنفرانس که آلمان قراره در مورد سیاست امنیتی خودش صحبت کنه، سیاست امنیتیش که برای 1 سال روش کار کرده و اون سیاست امنیتی چیه؟ یعنی که آلمان بیشتر میخواد رو سرمایه گذاری کنه در مورد تسلیحات نظامی، در مورد نیروهای نظامی خودش و هم در صورت‌های مکرون امروز بود، هم در صورت‌های صدر اعظم آلمان. یعنی سیاست‌های نظامی بیشتر دارن وجهه به نظر من امنیت اروپا رو میگیرن. یعنی از اون صحبت‌هایی که قبلا در مورد محیط زیست میشد، در مورد تسلیحات اتمی بود، در این موضوعات بیشتر دور شدیم. خب کنفرانس پارسال مونیخ هم چون که آخرش داشتن در مورد این صحبت میشد که آیا اصلا روسیه میخواد حمله کنه یا نه. نزدیک بود. یه هفته 2 هفته قبلش بود اگر اشتباه نکنم 27 فوریه بود حمله کردن.
روسیه فکر کنم 2-3 روز قبلش بود. 2-3 روز قبلش بود و آخرین باری هم که حتی هریس داشت صحبت میکرد که میگفتن ممکنه چنین حرکتی رو انجام بده چون که میدونن ریاکشن ها یا عکس العمل ها چه خواهد بود. من همون روز هم وقتی که صحبت های هم کنفرانس مونیخ رو یادم بود همونجا تحلیل میکردم، احساس میکردم پوتین جدی میگیره و حمله نمیکنه، چون که موقعیت اروپا این بود که پوتین اگه حمله کنه از سایبر اتک استفاده میکنه، حملات سایبری استفاده میکنه. اگه باشه اومدن حتی وزارت خارجه اوکراین هم حمله کردن روس‌ها، بعدن اومدن تمام خطای هوایی رو بستن، تمام سفارتخونه بسته شد. من انتظارم این بود که پوتین چنین حمله کلاسیکی نکنه و با همون جنگ مدرن هایبرید وارفر بیاد کاری بکنه که اوکراین مجبور بشه تسلیم بشه و اروپا هم تسلیم بشه، که اینجا خیلی اشتباه خیلی جالبی بود که نظام کسی که تصمیم کلی رو گرفتن حالا شما فکر می‌کردین حمله نمی‌کنه. خیلی از اونایی که میگفتن که حمله می‌کنه گمان می‌کردن که شاید 3 روز 4 روز طول بکشه شبیه کریمه و اوکراین رو تسخیر بکنه. خب همینجاست من میگفتم خب حمله نمی‌کنه چون که راه دیگه‌ای به جز جنگ کلاسیک هست. میگفتم اگه یادتون باشه قسمت دریای سیاه کاملا روسیه گرفته بود از یه طرف داشت حمله سایبری انجام میداد، کل حکومت اوکراین رو فلج کرده بود، از یه طرف خطای هوایی کاملا قطع شده بود. اگه شما بخواید از نظر مثلا تاکتیک نظامی بگیم حمله‌ای بکنی، اینجوری در حصار قرار بدی یک کشور رو، برای چند ماه نمیتونه دوام بیاره. از نظر اقتصادی از تمام اون قسمت‌های حکومت ساقط میشه و اینجاست راحت‌تر تسلیم شدنش. اون وقت میتونه هم آمریکا هم اروپا فشار بیارن که مذاکرات و صلح صورت بگیره. ولی وقتی حمله شد کلاسیک و همون تصوری که خود پوتین هم مطمئنا چنین دیدگاهی داشتن که قرار تسلیم بشه، برای همین هم هست که حمله نظامی کلاسیک رو شروع کردن، دیدیم که واقعیت چیز دیگری بود. ولی خب الان ممکنه که سالها بگذره تا ما واقعا ببینیم پشت پرده این معلومات چه بوده. آیا واقعا آمریکا هم خواسته که پوتین چنین حمله‌ای بکنه؟ چون می‌دونیم آمریکا داره سعی می‌کنه به نظر من چین هم وارد یک درگیری بکنه. فراموش نکنیم تو کنفرانس مونیخ قبلا تنها دشمنی که هم اروپایی‌ها هم آمریکا در مورد صحبت می‌کردن چین بود. روسیه دشمنی همیشگی بوده ولی آنچنان قدرتمند نبوده. ولی امروز حتی آلمان که وقتی میگم سیاست جدیدش رو برای امنیت آلمان داره معرفی میکنه، که سیاستاش همون چین هم هست. در سیاست جدید امنیتی آلمان در موردی صحبت میکنن چون ما تمام تخم مرغامون تو سبد روسیه گذاشته بودیم برای انرژی. الان بعد از به خصوص آلمانی ها دقیقاً الان هم تمام سبد تجاری آلمان در سبد چین هست. 10 تا کمپانی بزرگ اروپایی 5 تاش فقط آلمانی هست. 4% تجارت خارجی آلمان تو چین هست که مخصوصا این تجارت بعد از همون گرید وقتی سقوط اقتصادی 2008 بود اون موقع بیشتر شروع شده. الان دارن میبینن که نه تنها اینا شبیه قرار بود چین وارد جهان تجاری بشه که سیاستش عوض شه، دموکراسی تر بشه، دارن میبینن نه تنها چین شبیه اونا نشده، بیشتر اونا دارن شبیه چین میشن. برای همین هم هست دارن میگن خب روسیه یک تجربه خیلی خوبی بود. الان که ما قطع کردیم تمام منابع نفتی رو که گاز رو از روسیه میاد، باید همین کارو با چین هم بکنیم که دوچار چنین سورپرایزی نشیم که ولی من میدونم شما هم میدونید چین و روسیه درسته هر دو تا به شکلی میشه شبیه دشمن اونها رو تصور کرد برای دنیای غرب، ولی توان تجاری چین قابل مقایسه با توان روسیه نیست. ولی چیز مهم دیگه هم هست که تجارت چین ممکنه اون تجارتی نباشه. خب میدونیم من کار تجارت زیاد اختصاص ندارم، ولی چیزی که میدونیم اینه که تجارتش اون رشدی رو که انتظار میرفت بیاد و رقابت کنه با آمریکا. تمام منابع مثلا تحقیقاتی در مورد صحبت میکردن چین قراره چه زمانی از آمریکا رد بشه، از نظر قدرت اقتصادی بشه قدرت اقتصادی برتر جهان. ولی با سیاستی که الان چین دنبال کرده که بهش میگن wolf warrior، یعنی گرگ‌های مبارز، با چنین سیاست‌هایی که بیشتر داره تنش رو بالا میبره، به نظر من وقتی که در مورد چین صحبت میکنیم چیزی که من میتونم ببینم اینه که چون که از نظر سیاست داخلی تقریبا چین نمیتونه موفقیتی که در اقتصاد چین بعد از 2008-2009 به دست آورده به دست بیاره، دائما کشورهایی هم که دیکتاتور هستن سعی میکنن یک مشکلاتی یا یک تنش‌هایی در منطقهشون درست کنن، توجه داخلی رو کم کنن، اون حس ملی‌گرایی هم بیشتر کنن. که چین من احساس میکنم قضیه تایوان یکی از اون قضایایی که چین ممکنه استفاده کنه که بیاد اون تنش رو بالا ببره و اینجاست که ما سقوط اقتصادی بیشتر چین رو خواهیم دید و چیزی هم که آمریکا میخواد. ولی یه موضوع آخرم بگم که خیلی مهمه اینه که در این کنفرانس مونیخ چیزی که توجه اروپایی‌ها بهش جلبه قسمت جنوب جهانه.
اینا میگن در جنگ اوکراین برای ما ثابت شده که چیزی که ما انتظار داشتیم تمام جهان با اوکراین همسو بشه، همسو نشدن و این یه معضلی الان باید حل بشه. چرا؟ ممنونم از شما. شکریا بهرادوست همینجا در استودیو بمونید، ولی آقای حسین علیزاده تحلیلگر مسائل بین‌المللی هم به ما پیوسته. آقای علیزاده پوزش میخوام که طول کشید تا به شما برسیم. چقدر فکر میکنید این که از مقامات روسی دعوت نکردن در کنفرانس امنیتی مونیخ تصمیم درستی بود؟ چون میدونم بعضی ها میگن که اتفاقا با دشمنانتون هم باید صحبت بکنید، به خصوص الان که نزاع این چنینی در اوکراین در جریانه. ببینید، پس از 2 جنگ جهانی در قاره اروپا کشورهای اروپایی به این درک رسیدن که امنیتشان فردی حاصل نمی شود. به یک ایده کلی رسیدن و اون امنیت دست جمعی است. اصطلاحاً امنیت دست جمعی گفته میشه. گفتن اگر این قاره بخواهد در امنیت باشد از جنگ جهانی دیگری که این بار جنگ اتمی خواهد بود، نه شیمیایی نه مانند گذشته، این دیگه امنیت دست جمعی میخواهد و این شد که اتحادیه اروپا رو شکل دادن، یوروزون رو شکل دادن، شنگن رو درست شکل دادن و الی آخر. الان تهدید اگرچه متوجه اوکراین هستش، اما اونها التفات دارن که این تهدید در واقع تهدید برای کل قاره اروپا، چون چیزی آقای پوتین رو متوقف نمیکنه. در گرجستان جنگیدش، آمد کریمه رو گرفتش، الان به اوکراین حمله کرده. اینجا هم پیروز بشه قطعاً قربانی دیگری رو دنبالش خواهد بود. خب با این منطقی که اینها در واقع پاسخ شما اینجاست، اینها به قدر کافی مماشات کردن در همون اپیزمنت پالیسی اسمشو بگذاریم، در گرجستان به هر حال تحملش کردن، در اوکراین ببخشید در کریمه منظورم، در کریمه تحملش کردن. اما وقتی که دیگه یک جنگ تمام عیار رو در خاک اروپا آغاز کرد، دیگه صبرشون تاق شدش و مبادرت به این کردن که در روسیه رو در کنج و در زاویه و در انزوا قرار بدن و البته متحدین روسیه رو که فقط 2 کشور هستن، 2 نظام سیاسی هستن، یکی بلاروس هستش و دیگری هم جمهوری اسلامی. با این حساب میخوام بگم که بله، اونها معمولا هر گونه راه گفتگو رو باز میگذارن. راههای گفتگو اما پشت پرده همچنان باز هستش، پیغام و پسخام ها میرود میآید. اما اینکه به روسیه با روسیه گونه‌ای برخورد بکنن که شما همچنان به اصطلاح خوش آمد به شما گفته می شود در مجامع اروپایی خیر خواستن پیام مستقیمی بدن، همچنانی که وقتی که در گرجستان حمله کردن روسیه رو از G8، اون کشورهای 8 کشور بودن که اخراج کردن و تبدیل شد به G7. منظورم این هستش که همه چی رو با روسیه آزمودند اما به نتیجه نرسید و اینک به همین دلیل رفتار سختگیرانه ای رو با روسیه، البته با کشورهای همسو با روسیه در پیش گرفتن. آقای علیزاده به جنگ جهانی دوم اشاره کردید. بعد از جنگ جهانی دوم غرب به یک شکل کاملا مشخصی برتری هم نظامی هم اقتصادی داشت. تمام دنیا نگاهشون به غرب بود، به استثنای حالا جنگ سرد و نزاعی که ایالات متحده با شوروی سابق داشت، ولی بالاخره جهان غربگراتری بود. الان با این نفوذی که چین داره و خانم بهرادوست هم بهش اشاره کرد و اینکه از آفریقا تا آسیا هر کجا که میرید سرمایه‌گذاری‌های چینی رو می‌بینید و بعد نزاعی رو در اوکراین می‌بینید که روس‌ها شروعش کردن، چقدر این نگرانی رو غربی‌ها باید داشته باشن که دوران اونها داره به پایان میرسه و کشورهای دیگری مثل چین میتونن بازیگران آینده دنیا باشن؟ ببینید، نگرانی از روسیه به ویژه برای اروپایی ها نگرانی بزرگی است، به همین دلیلی که جنگ اوکراین رخ داده و دلایلش رو میدونی. اما اگر از زاویه واشنگتن نگاه کنیم، واشنگتن درسته که روسیه رو یک عنصر بزرگی در نظام بین الملل میدونه، ولی میداند که این کشور از جایگاه ابرقدرت، یه سوپر پاور، تبدیل به یک گریت پاور شده، یعنی تضعیف پیدا کرده. اما در مورد چینی که تا 30 سال پیش یک کشور بسیار عقب مونده بود از نظر اقتصادی، الان شما نگاه کنید در توان علمیش به جایی رسیده که وقتی امریکایی ها مریخ نورد خودشون رو کره مریخ نشاندند، با فاصله اندکی چینی ها هم
مریخ نورد خودشون رو در کره مریخ نشان. این تنها یک مثال هست از قدرت پولی، مالی، علمی و تکنولوژی که چین توانسته به منصه ظهور برسانه. لذا پاسخ من این هستش که از نگاه واشنگتن، نه روسیه که یک گریت پاور هستش، خطر جدی هستش، existential threat، نه این تعبیر رو استفاده نمی‌کنن برای روسیه. existential threat رو برای چین توصیف میکنن. حالا در اینجا یک نکته بسیار مهمی وجود داره. اگر این دو کشور چین و روسیه با هم دیگه، چین و آمریکا با هم در تقابل قرار گرفتن، دو استراتژی متقابل هم رو تدوین کردن. از زمان اوباما پیوت تو ایشیا، یعنی چرخیدن به طرف منظور روس چین هستش، در دستور کار اوباما قرار گرفت و به همین دلیل به دنبال تخلیه افغانستان بود تا این اواخر انجام شد. و در مقابل چینی ها هم استراتژی خودشون رو تحت عنوان مارچ تو ایشیا تدوین کردن. پس آنچه که بر اساس این دو راهبرد ما میتوانیم انتظار داشته باشیم، قرار هستش دو فیل بزرگ با یکدیگر در نزاع قرار بگیرند که یکیش ایالات متحده است با اون قدرت و یکی هم چین هستش با قدرت برابر. اینجا هستش که آمریکایی‌ها در واقع افغانستان رو تخلیه کردن، پول و خردت و سرمایه و افراد خودشون رو آزاد کردن که برای روز مبادا با چین درگیر خواهند شد و همشون گفتن که تهدید بالفعل existential threat چین هستش. هرگز از رو درباره روسیه این حرفو نگفتن. لذا الان در واقع میخواهند درس بدن به چینی ها از طریق اوکراین، در طریق روس ها، که بگن ببین ما با روسیه این رفتار رو کردیم، با شما هم میتوانید این رفتار رو. به هر حال پاسخ شما این هستش که به طور مختصر روسیه تهدید بزرگی برای اروپاست، نه برای آمریکا، اما چین است که تهدید بسیار بزرگی برای امریکا محسوب میشه و تهدیدی که تکسید بالفعل existential threat محسوب میشه. ممنونم از شما. حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن، و شکریا بهره‌دوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل، اینجا در استودیو با ما. وزیر دفاع اسرائیل هم در کنفرانس امنیتی مونیخ خواهان تمدید تحریم تسلیحاتی ایران شده. این تحریم در پایان سال 2023 منقضی میشه. یواف گالانت گفته تاثیرات سوء ایران در سراسر جهان در حال افزایشه. به گفته آقای گالانت، در سال گذشته حکومت ایران به یکی از فروشندگان سلاح‌های مرگبار تبدیل شده و در تماس با 50 کشور برای فروش پهپاد و سلاح به اونهاست. الی کوهن، وزیر خارجه اسرائیل، هم در سفری به کیف که بعد از آغاز جنگ اوکراین سابقه نداشته، میگه دو کشور برای همکاری بیشتر در زمینه مبارزه مشترک علیه تهدیدهای جمهوری اسلامی توافق کردند. ولادیمیر زلنسکی هم گفته جمهوری اسلامی دشمن مشترک اوکراین و اسرائیل. به گزارش بلومبرگ، دولت جدید اسرائیل در پی نگرانی‌های فزاینده‌اش درباره جمهوری اسلامی با حمایت آمریکا مذاکرات با عربستان سعودی رو برای توسعه روابط نظامی و اطلاعاتی نزدیکتر افزایش داده. سمیرا قرایی، همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ما. سمیرا، مشخص استش که نه فقط اسرائیلی‌ها در کنفرانس امنیتی مونیخ هم عیان هست بسیاری از کشورهای غربی بیش از گذشته نگران فعالیت‌های نظامی ایران و فروش پهپادها شدن. دقیقاً همینطوره. اون چیزی که مشاهده کردیم در رابطه با پهپادهای ایرانی و به هر حال قابلیت‌هایی که دارن، مشخصاً شاهد 131 و 136، خب این تلقی عمومی رو ایجاد کرد که باید نگران برنامه پهپادی ایران بود و مخصوصاً که در قطعنامه 2231 که در واقع همون برجام هست که به تایید شورای امنیت سازمان ملل متحد رسیده، بندهایی وجود داره، یک تاریخ‌های انقضایی وجود داره که متوجه تجهیزات و تسلیحات نظامی جمهوری اسلامی ایران هست. داد و ستدها رو ممنوع می‌کرد در مراحل مختلف با ردبندی‌های مختلف تجهیزات نظامی و آخرین ممنوعیت یا حالا تحریمی که وجود داره 18 اکتبر همین امسال، سال 2023 میلادی به پایان میرسه، سالاتی شمسی است و نگرانی‌ها در این رابطه بسیار زیاده که ما داریم صداش رو از آقای گالانت یا
یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل هم میشنویم در حاشیه کنفرانس امنیتی مونیخ به این بند از 2231 اشاره کرده که در شرف انقضاست و اگر که این منقضی بشه دیگه جمهوری اسلامی مطلقاً محدودیتی برای فروش هیچ گونه تجهیزات و تزریقات نظامی نخواهد داشت. مسئله موشک‌های بالیستیک و مسئله پهپادها همچنان ممنوعیتی برش وجود داره. این چیزی بود که ایالات متحده و آمریکا پیشتر تلاش کرده بودن با ارجاع به اون بگن که اقدام جمهوری اسلامی مغایر 2231 هست. این بندی که وجود داره فروش هر گونه پهپاد یا موشک بالستیکی که بردی بیش از 200 کیلومتر داشته باشه و خودش هم بیش از 500 کیلوگرم وزن داشته باشه رو ممنوع میکنه و در تلاش بودن کشور غربی که این رو به اثبات برسونند. هنوز اون پرونده در سازمان ملل متحد باز هست، اما با 18 اکتبری که به زودی فرا خواهد رسید اون محدودیت و ممنوعیت هم دیگه وجود نخواهد داشت و آقای گالانت میگه که جمهوری اسلامی از همین الان وارد گفتگو با حداقل 50 کشور دنیا شده که بخواد پهپادها، موشک‌های بالیستیک یا موشک‌های پیشرفته‌اش رو به اونها بفروشه. جهان باید راهی پیدا بکنه که حتی اگر اون هم منقضی بشه از یک طریق دیگه بتونن کنترل بکنند. و در رابطه با هسته‌ای هم میگه باید چیزی که به جمهوری اسلامی نشون بدیم این باشه که ما همه گزینه‌ها رو روی میز داریم. مشخصاً به مسئله حمله نظامی اشاره نمی‌کنه، اما بر این همه گزینه‌ها بسیار تاکید می‌کنه. فرداد همکارم از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن. کنفرانس امنیتی مونیخ هر ساله با هدف اعتمادسازی و حل صلح مناقشات در جهان و برقراری گفتگوهای غیررسمی بین مقامات امنیتی جهان برگزار میشه. امسال بیش از 450 نفر از تصمیم گیرندگان ارشد جهان و دیگر افراد تاثیرگذار در کنفرانس امنیتی مونیخ شرکت میکنند. کنفرانس امسال به دلیل تهاجم روسیه به اوکراین و پیامدهاش برای اروپا و جهان بیشتر از سالهای پیش مورد توجه قرار گرفته. بردیا افشین همکارم از محل برگزاری کنفرانس امنیتی مونیخ در آلمان و آرش علی همکارم از کنگره آمریکا با ماست. با بردیا شروع میکنم. بردیا، میدونستیم که بخش قابل توجهی از تمرکز بر جنگ اوکراین خواهد بود. در اولین روز چقدر این موضوع پررنگ بود؟ وقتی که پارسال اینجا نشست به پایان رسید 4 روز بعدش بود که حمله نظامی روسیه به اوکراین آغاز شد. اون زمان صحبت از احتمال بود و خیلی‌ها فکر می‌کردن که مثلا در چنین روزی حمله خواهد کرد. فقط صحبت از احتمالات بود. اون موقع ولادیمیر زلنسکی اینجا حاضر شده بود و میگفت این حمله قریب الوقوع کمک می‌خواست و در این نشست او صحبت کننده آغازی موند، البته به شکل ویدیویی، و باز هم مصر بود بر کمک‌ها و البته تاکیدش بر این بود که روسیه تهدیدی صرفاً برای ملت اوکراین نیست، میتونه تهدیدی برای کشورهای دیگه مثل مولداوی باشه و در این حال ائتلافایی که روسیه داره با دیگر کشورهای اقتدارگرا مثل جمهوری اسلامی میتونه از جمهوری اسلامی یک قدرت اتمی بسازه. صحبت‌ها حول محور اوکراین بود مطلقاً به صورت خاص، اما نکته‌ای که در صحبتاش نهفته بود این که مثل همیشه شورانگیز بود ولادیمیر زلنسکی، اما مثالی زد از اینکه نیروی مقاوم رو مثل داوود دونست و اشاره به روایتش مبارزش با جالوت خوند که به زعم او حاکم ستمگر، حاکم جبار روسیه است و اون چیزی که داوود دستنها رو پیروز کرد یه 3 تا سنگریزه بود. بنابراین با اشاره به این روایت تاریخی چیزی که می‌خواست تسلیحات بیشتر و بیشتر بود از دول غربی و خب دول غربی رهبران کشورهای بزرگ، قدرت‌های اتحادیه اروپا چون رهبران آلمان و فرانسه وعده دادن که کمک‌های بیشتر رو روانه می‌کنن برای اوکراین. البته در این بین صدر اعظم آلمان آقای شولز کمی محتاط‌تر بود، گفتش که باید با احتیاط بیشتر این کمک‌ها روانه بشه که این تبدیل به نزاعی بین روسیه و ناتو نشه. اما هم اولاف شولز صدر اعظم آلمان و هم رئیس جمهور فرانسه امانوئل مکرون میگفتن که کمک رسانی به اوکراین و پایان بردن این جنگ و رقم زدن صلح اونجوری که اوکراینیا میخوان راهکاری میان مدت و کوتاه مدته. در دراز مدت اونها صحبتایی کردن که لحنی تازه داشت و خطاب بود به بیشتر کشورهای توسعه یافته و در حال توسعه. اونها میدونن که برقراری صلح به نظر میرسه الان اینا میدونن با همراهی اونها با کشورهای در حال توسعه ممکنه میسر بشه، مثلا در چیزی در مجمع عمومی سازمان ملل متحد. و مثلا امانوئل مکرون
اعتراف کرد که در اون کشورها این شکاکیت وجود داره به نظم موجود و میدونن که اونها نظم نوینی یا میخوان بازنگری میخوان در این نظم، ولی میخواست به اونها یادآوری کنه که این جنگ بین روسیه و غرب نیست، جنگی برای ارزش‌های جهانی. از جمله میگه که این چیزی که روسیه رقم زده به عنوان یکی از بنیانگذاران مجمع سازمان ملل متحد، عضو دائم شورای امنیت، نفی هویت یک کشوره و در دراز مدت بعد سازکاری شکل بدن کشورها که بتونن مانع رقم خوردن چنین چیزی بشه. همونطور که گفتم آرش علایی هم از کنگره آمریکا با ماست. آرش، همونطور که بردیا اشاره کرد، پارسال همین موقع 4 روز قبل از شروع جنگ اوکراین دنیای دیگری بود، وضعیت خیلی متفاوت بود. مطمئنم که قانونگذاران آمریکا، دولت آمریکا هم دارن از نزدیک صحبت‌ها رو اونجا در کنفرانس مونیخ دنبال می‌کنن. یکی از بزرگترین هیئت‌هایی است که کنگره آمریکا فرستاده به کنفرانس امنیتی مونیخ. از تاریخ تأسیس این کنفرانس از 1963 50 قانونگذار آمریکایی در مونیخ هستند و در حال لابی کردن با کشورهای دیگه. همونجوری که بردیا هم گفت تمرکز روی اوکراین هست، ولی خب دیدیم سناتورهای مختلف آمریکایی ها که در پنل های مختلف حضور پیدا کردن. سناتور میچ مکانل رهبر اقلیت سنا از حزب جمهوری خواه در یک پنلی حضور پیدا کرد، گفت کشورهای غربی از زمان فرو ریختن دیوار برلین به خواب فرو رفتن و فکر کردن که اهریمن از جهان رفته است، ولی ایشون گفت الان اهریمن برگشته و باید اونو شکست داد. میچ مکانل گفت تصور کنید که اهریمن به پیروزی برسه، برای تک تک ما چه اتفاقی خواهد افتاد. صحبت میچ مکانل بارها و بارها با کف زدن‌های ممتد حضار مواجه شد. سناتور لینزی گرام دیدیم در یک پنلی شرکت کرد، از جنگ اوکراین صحبت کرد، در بخشیش از جمهوری اسلامی نام برد به عنوان کشوری که کمک میکنه به روسیه و پهپاد میفرسته به روسیه و گفتش که تصمیماتی که کشورهای غربی میگیرن رو جمهوری اسلامی حزب کمونیست چین دارن نگاه میکنن و میبینن ما چه تصمیماتی میگیریم. سناتور کریس کونز از حزب دموکرات وقتی ازش سوال شد در کنفرانس امنیتی مونیخ در مورد اینکه چه پایانی باید داشته باشه جنگ اوکراین، گفت اینو واگذار میکنه به اوکراینی ها. گفت نمیخواد که کشورهای غربی دست به یکی کنن و یک چیزی سرهم کنن و فشار بیارن به اوکراینی ها برای اینکه اون رو قبول بکنن. اوکراینی ها هستن که با تصمیم بگیرن که شرایط صلح چگونه باید باشه. الان وظیفه آمریکا و کشورهای دیگر این است که سلاح بفرستن به اوکراین و ازش حمایت کنن، اما جمهوری خواهان و دموکرات ها در همینجا در کنگره با فشارهای زیادی فردا مواجه هستند برای اینکه کمک هایی که تا حالا فرستادن رو بعضی از نمایندگان میگویند زیادی است. سناتور جاش هالی از ایالت آرکانزا دیروز گفتش که دیگه موقع نوشتن چک سفید برای اوکراین به پایان رسیده. ایشون گفت اول باید کشورهای اروپایی اعلام بکنن آیا حاضرن کمک های بیشتری ارائه بدن تا بعد آمریکایی ها بخوان تصمیم بگیرن که آیا قرار است بسته دیگری برای کمک‌های نظامی اقتصادی به اوکراین اختصاص بدن یا خیر. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا، و همینطور بردیا افشین، همکار دیگرم از محل برگزاری کنفرانس امنیتی مونیخ در آلمان. رئیس جمهوری فرانسه در کنفرانس امنیتی مونیخ گفته جنگ اوکراین نه تنها اروپا بلکه کل جهان رو تحت تاثیر قرار میده. مکرون گفته روسیه در حمله به اوکراین اشتباه محاسباتی کرده. اولین پیش‌فرضی که روس‌ها داشتن اینه که خیلی راحت میتونن با اوکراین بجنگن و ظرف چند روز این کشور تسلیم میشه و شاید حداکثر ظرف چند هفته و اون وقت قضیه حل میشه، فیصله پیدا میکنه. اما این شجاعت باور نکردنی که اوکراینی‌ها از خودشون نشون دادن، این رهبری سیاسی که در اوکراین بروز کرد، اینها باعث شد از جمله از جانب پرزیدنت زلنسکی که امروز دیدیم، همه اینها باعث شد که اون پیش‌فرض روس‌ها شکست بخوره. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیو با ماست و آرش آرامش اوغان و کارشناس امنیت ملی از لندن. آقای آرامش، چقدر با برآورد رئیس جمهوری فرانسه موافقید که حمله روسیه اشتباهی محاسباتی برای روسیه بوده، در حالی که در خود این کنفرانس امنیتی می‌بینیم تمام کشورهای غربی الان 1 سال تمرکزشون روی همین نزاعه؟ بدون شک اشتباه محاسباتی بوده. اشتباه محاسباتی هم تاکتیکی بوده، هم راهبردی. آقای پوتین و هم پیمانانشون الان در عملا میشه گفت باطلاقی گیر کردن به اسم اوکراین، جنگی که نمیتونن ببرن. اهداف چند بار عوض شده
من نمیخوام حالا اون واژه باطلا به عنوان کوگمایر رو استفاده کنم، نه، ولی واقعا گیر کردن. اگر هدف اول ساقط کردن حکومت زلنسکی بود، حمله بود به کیف، اون کاملا دیگه مطرح نیست. الان اون چیزی که خیلی میتونن خود دلشون رو به اون خوش بکنن نگه داشتن منطقه دونباس هست و ایجاد کردن اون پل زمینی از دونباس به کریمه، ولی در گرفتن بسیاری از شهرها و قرایای استانهای دونتسک و لوهانسک هم مشکل دارن و نمیتونن آنچه که از ارتش دوم یا شاید سوم دنیا انتظار بود برآورد بکنن و نشون میده که هم در تعلیمات، هم در ابزار، هم در پیاده کردن اون راهبرد استراتژی ارتش روسیه، فرمانده ارتش روسیه و در رأس اون رئیس جمهور روسیه پوتین شکست خوردن. آقای ندیمی، شما چه فکر میکنید؟ 1 سال گذشته، در تقریبا 1 سال، 4 روز کمتر از شروع نزاع در اوکراین، ولی نه روس‌ها تونستن به اون چیزی که میخوان برسن و نه غربی‌ها تونستن جلوش رو بگیرن. خب این واقعیتیه که جنگ اوکراین در این 1 سال باعث شد که محیط امنیتی اروپا و کل منطقه به طور کامل متحول بشه، ولی به هر حال روسیه در نظر داشت که به یک هدف خیلی مهم خودش برسه و اون هم تغییر دادن جغرافیای اون منطقه از اروپا بود، انضمام اوکراین به خاک خودش، یک حالا پروژه امپراتوری روسیه را دنبال می‌کرد، یک هدف ژئوپلیتیکی و استراتژیک قابل درک رو دنبال می‌کرد. حالا هر کدوم از اینا رو میشه روش بحث کرد که واقعا پوتین دنبال چی بوده در این کار، ولی هر چی که دنبالش بود موفق نشد بهش برسه، موفق نشد اونطوری که انتظار داشت از نیروهای مسلح خودش در ظرف چند روز اوکراین به تصرف خودشون در بیارن، در کیف رژه بدن و الان 1 ساله که با تحمل تلفات بسیار بالا روسیه در منطقه دونباس زمینگیر شده، خطوط پدافندی سعی کرده در اونجا ایجاد بکنه که حداقل اون منطقه رو بتونه برای خودش حفظ بکنه. تنها امتیازی، تنها دستاوردی که این جنگ براش داشت این بود که بتونه یک مسیر زمینی از منطقه دونباس به چپ جزیره کریمه به وجود بیاره که این هم البته اگر اوکراین بتونه با موفقیت در شروع فصل بهار ضد حملات خودش رو شروع بکنه از منطقه زاپوریژیا، این خطر برای روسیه هستش که این مسیر هم قطع بشه، که اگر این اتفاق بیفته واقعا در مشکل روسیه در این جنگ واقعا دوچندان خواهد شد، برای اینکه دوباره بحث گیر افتادن کریمه و وابستگی کریمه به پل کرچ ایجاد خواهد شد و پوتین براش سخت خواهد بود دیگه توجیه کردن این جنگ. حالا باید دید که در فصل جدید حملات روسیه به چه ترتیبی شروع خواهد شد. این نگرانی وجود داره که سعی بکنه روسیه مجدداً یک برنامه تهاجمی در پیش بگیره. حالا بحث دخالت بلاروس هم وجود خواهد داشت. البته آقای زلنسکی امروز زیاد احتمال نمیداد که بلاروس این حماقت بزرگ رو بکنه و در کنار روسیه وارد جنگ بشه، ولی لوکاشنکو همیشه این احتمال باز گذاشته که اگر خاک بلاروس مورد حمله قرار بگیره ما در کنار روسیه خواهیم جنگید. این احتمال رو نباید از نظر کامل دور داشت. نیروی هوایی روسیه در بلاروس کاملا آماده هست، تعداد هواپیماهاش رو بیشتر کرده و اگر در روی زمین واقعا روس‌ها دچار مشکل همچنان بمونن احتمال وجود داره که سعی بکنه از سمت آسمون تشدید بکنه و با تشدید حملات هوایی خودش سعی بکنه اوکراینو و به خصوص مسیرهای لوجستیکیش رو تحت فشار بذاره. آقای آرامش، شما بهتر از من میدونید روسیه ونزوئلا نیست، روسیه لیبی نیست، روسیه اوکراین نیست، یک کشوری است که کرسی دائم داره در شورای امنیت سازمان ملل متحد و بعد از جنگ جهانی دوم نداشتیم که هیچ کدام از اعضای دائم نزاع این چنینی با ما بقیه دنیا داشته باشن. آینده این نزاع به کجا خواهد رفت؟ چه به شکست روسیه بیانجامد روی زمین، چه به پیروزیش بیانجامد، چه کار دنیا میتونه بکنه و باید بکنه با کشوری که عضو دائم شورای امنیت هم هست؟ البته من همیشه از بحثام با شما خیلی لذت میبرم، ولی چند بار میخوام بگم اتفاق افتاده. اشغال افغانستان توسط اتحاد جماهیر شوروی، اشغال ویتنام توسط جمهوری خلق چین، جنگ‌های مختلف چین با همسایه‌هاش و زمینگیری‌هاش، نه اینا بوده، ولی به این صورت
نه، یعنی کشورگشایی نبوده. اینو شما کاملا درست میفهمید، کشورگشایی نبوده، ولی جنگ‌هایی که یک کسی که یک جنگ متجاوزانه یک عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل متحد به یک کشور دیگه باشه بوده. نکته اول. نکته دوم، موقعی که قدرت‌های کوچک یا قدرت‌های منطقه‌ای بدرفتاری میکنن نگرانی هست و سطح نگرانی بگم از کم میاد به متوسط. مثلا بگیم در دهه اول قرن 19 از قرن 20 قدرت‌های منطقه‌ای کج رفتاری می‌کردن یه بحثی بود، ولی موقعی که امپراتوری اتریش مجارستان یا پروس مثل روس‌ها یا آلمان‌ها بدرفتاری می‌کنن دیگه قدرت منطقه‌ای نیست که ابرقدرت. بیایم به دهه چهارم قرن 20 بین 1939 و بعد تا 1145 موقعی که در دهه 30 میلادی می‌بینید که یک قدرت فرامنطقه‌ای مثل آلمان نازی‌ها یا ژاپن تحت امپراتوری ژاپن که یک سری به قول معروف اهداف فرامنطقه‌ای هم داشت، اون کج رفتاری میکنه، دیگر سطح خطر و سطح تهدید از متوسط میاد به خیلی بالاتر. من منظورم چه هست؟ موقعی که قدرت‌های منطقه‌ای یا قدرت‌هایی که میخوان قدرت‌های منطقه‌ای باشن، حالا از جمهوری اسلامی گرفته تا قطر، بدرفتاری میکنن، شاید تبعاتش تبعات منطقه‌ای، شاید تبعاتش تبعات آنچنان گسترده نباشه، یا اگر هم باشه آنچنان از روز اول باعث ایجاد خطر و اضطراب و تنش نمیشه. اما موقعی که یک قدرت بین‌المللی و یک قدرت بزرگ مثل چین، مثل روسیه امروز، مثل اتحاد جماهیر شوروی سابق یا آلمان نازی یا ژاپنی که بالاخره زمانی ابرقدرتی بود کج رفتاری میکنن، تبعات اون و پیامدهای اون میتواند به مراتب بیشتر باشه و برای تمام دنیا باشه. این اتفاقی که در روسیه افتاد و در این چند سال اخیر با نه فقط بیشتر قدرت گرفتن آقای پوتین، بلکه عملاً قبضه کردن و قدرت رو به حالت مونوپولی و کاملاً تحت الامر خود درآوردن و از اون طرف هم داشتن همچون اهداف و بلندپروازی‌های برای ایجاد یک اتحاد جماهیری یا امپراتوری روس دیگر بزرگ، بعضی موقع باعث میشه که بلندپروازی‌های هم بکنن و دست به قماری بزنن که عملاً مثل کسی که سر میز قمار نشسته و تمام پولش رو دیگه گذاشته وسط این شرط و اگر بخواد بکشد بیرون اولا باخته و باید بماند و دارد دعا میکند که شاید اینجا خوش شانسی بیاره. منظورم این هستش که این کج رفتاری یک قدرت بزرگ بین‌المللی تبعاتش بسیار سنگین تره. در قسمت قبلی برنامه چند تا صحبت جالب شما کردید در مورد اختلافی که چین دارد با اتحاد جماهیر شوروی سابق. اتفاقا من نظرم بر این است که درسته که چین از لحاظ مالی و از لحاظ تجاری و از لحاظ علمی و از لحاظ تبادلات و بدبستان‌های مختلف بسیار در دنیای امروز آمیخته تر از آن چیزی است که اتحاد جماهیر شوروی در تمامی تاریخ خودش هیچ وقت بود. اما آن موقع ایالات متحده را با آن موقع شوروی که مقایسه می‌کنید، شوروی رقیب تنگاتنگتری بود و رقیب نزدیکتری بود، لااقل از لحاظ سیاسی و نظامی. از لحاظ مالی نه، ولی درسته چینی ها آمدن در مریخ برنامه پیاده کردن. خب اونها در دهه 50 اولین کسی بودن که شوروی ها کسی رو یوری گاگارین رو فرستادن به مدار زمین. میخوام بگم این اونها موقع بود. مگر در زمان وجود کمونیسم و اتحاد جماهیر شوروی تقریبا بیش از نصفی از خاک دنیا، ولی تقریبا 1/3 یا از دنیا در بلوک شرق بود. یعنی این ایدئولوژی مارکسیستی، لنینیستی، حالا انور خوجه‌ایستی یا مائویستی و غیره و زالکستی بالاخره بود و بسیار هم به خصوص در قشر جوان ایدئالیست چپ خیلی خیلی هم محبوب بود. امروز به سختی پیدا می‌کنید که کسی مائو، انور خوجه، لنین، استالین، کاسترو یا حتی چگوارا رو به عنوان یک شخص به قول معروف رول مدل یا یک الگوی سیاسی قرار بده. دیگر اون دوره گذشت. این اتفاق به مراتب کمتر صادق است در مورد چین. برای چین پول دارد، چین سرمایه گذاری می کند، ولی عکس ژی یا ژیانگ زمینگ یا مائو تیسونگ یا جینگ ژاپینگ یا آقای جنگ رو و بعد از مائو رو نمی بینید به عنوان افرادی که به قول معروف الگوهای سیاسی هستن. پس نه، از لحاظ نفوذ سیاسی این چنین نیست. در هر صورت ایالات متحده فعلا
با برگردیم سر قضیه اوکراین خیلی سریع، ایالات متحده و متحدینش با رهبری این کاخ سفید تونسته تا حالا بسیار به نظر من خوب جلوی روسیه وایسه و ضربات و سهم بسیاری وارد کنه به ارتش و دولت روسیه در این جنگ، به اضافه اینکه هزینه رو بسیار بالا برد و عملا تا حالا برنده اوکراین و زلنسکی بودن و بلوک غرب. ممنونم از شما آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از لندن و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیو. به گزارش رسانه‌های اسرائیلی، نفتکش کامپو اسکوئر متعلق به شرکت کشتیرانی زودیاک جمعه هفته پیش 21 بهمن در خلیج فارس هدف حمله قرار گرفته. به گزارش رسانه‌ها این حمله که توسط سپاه پاسداران و با استفاده از شناورها و پهپادهای شاهد 136 انجام شده، هیچ تلفات یا خسارتی به جا نذاشته. کامپو اسکوئر دومین مورد از کشتی‌های مرتبط با شرکت زودیاک متعلق به میلیاردر اسرائیلی ایال اوفر که طی 2 سال اخیر مورد حمله قرار میگیره. فقط اشاره بکنم که من کشتی رو آخرین بار که روی برنامه‌های رصد نگاه کردم در نزدیکی فجیره بود، بنابراین میشه در آب‌های دریای عمان نه خلیج فارس، ولی محل دقیقش مشخص نیست. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، چقدر به نظرتون حائز اهمیت اگر ایران پشت این حمله باشه؟ مسلمه که ایران پشت این حمله است و همونطور که شما هم گفتید این نخستین بار نیست و موارد پیشین هم بوده. ببینید پس از اینکه پرنده‌هایی بر فراز اصفهان به پرواز در آمدن و اون عملیات رو انجام دادن، حکومت ایران اعلام کرد که ما اسرائیل رو مسئول میدونیم و تهدید کرد که سخت ازش انتقام خواهد کشید. همین در 2-3 روز اخیر در نقطه‌ای به نام البوکمال در فاصله بین مرز سوریه و عراق ما می‌بینیم که باز حملاتی صورت گرفته و کامیون‌های حامل اسلحه که از حکومت ایران برای خاک سوریه و از اونجا به لبنان و گروه‌های تروریستی دوباره بمباران شده و این بارها و بارها این اعمال انجام شده و همش به اسرائیل و پرنده‌های شکاری یا پهپادهای ریز پرنده‌های اسرائیلی نسبت داده شده و همینطور عملیاتی هم در هفته‌های اخیر چند بار در خاک سوریه علیه مواضع حکومت ایران انجام شده و به موازات اون اسرائیل به تلاش گسترده و فشرده خودش برای وادار کردن کشورهای دنیا به عملیات نظامی علیه اتم ایران ادامه میده. در مقابل همه این عملیاتی که به اسرائیل نسبت داده شده، تنها کاری که از دست سپاه پاسداران و نیروی دریایی اون برمیاد این است که با پهپادها یا ریزپرنده ها میآیند و یک کشتی یا یک نفتکش رو که هیچ گونه امکانات دفاعی از خودشون ندارن هدف قرار میدن، اون هم در نزدیکی خاک‌های ایران، البته در آب‌های بین المللی ولی خیلی نزدیک، و اینها نشان ضعف و عجز حکومت ایرانه که بتونه یک واکنش واقعی رو نشون بده. اینا میتونن تهدید بکنن، روی موشکشون بنویسن که این موشک برای لطمه وارد کردن به اسرائیل، ولی قدرت عملیات رو ندارن. به ویژه امروز که حکومت در آستانه سقوط قرار گرفته، به شدت متزلزل شده، خیزش مردم ایران ادامه داره و پایان نخواهد گرفت و حکومت در معرض فروپاشی قرار گرفته. اینها میآیند و با یک عمل کوچک علیه یک شناور دریایی بی‌دفاع به ظاهر میخواهند که اون تهدیدهای خودشون رو علیه اسرائیل عملی بکنن. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. در واکنش به اعتراضات در ایران، گلشیفته فراهانی در جشنواره برلینانه خطاب به کشورهای اروپایی گفته معترضان ایرانی احتیاج دارند که کشورهای جهان در سمت درست تاریخ بایستند. به گفته خانم فراهانی، جهان باید به جای حمایت از حکومت دیکتاتور جمهوری اسلامی از مردم ایران حمایت کنه. ما برای آزادی می جنگیم، تسلیم نمیشیم.
تمام تلاشمون رو میکنیم. باور داریم. ما به آلمان، برلین، فرانسه و اروپا نیاز داریم. من صدای مردم ایران رو بازتاب میدم. فرهنگ و هنر چیزیه که دیکتاتورها بیش از هر چیز دیگه‌ای بهش حمله میکنن. ما باید از خودمون بپرسیم چرا؟ پس هنر در ایران ضروریه، مثل اکسیژنه. یه بازی روشنفکری نیست. پس هنرمندان در ایران با هنرشون میتونن بجنگن. این اسلحه اوناست. هنر در ایران یک اسلحه است. امیدوارم تمام هنرمندان زندانی آزاد بشن و آزادانه زندگی کنن. امیدوارم بتونیم اونا که حکم اعدام گرفتن رو نجات بدیم. رپرها و خواننده‌های زیادی در خطرن. پس ما همه مسئولیم. این یک موضوع منطقه‌ای نیست. ما در قبال انسانیت و حقوق بشر مسئولیم. مخالفت یک مهندس زن با حجاب اجباری در مجمع نظام مهندسی بازتاب گسترده‌ای در رسانه‌های اجتماعی داشته. زینب کاظمپور گفته مجمعی که مهندسانش را کتک میزنه به اونها توهین میکنه یا به خاطر سر نکردن روسری اجازه کاندیدا شدن به اونها نمیده رو به رسمیت نمیشناسه. این حرکت زینب کاظمپور که بعد از یک نطق کوتاه در مقابل انبوه جمعیت روسریش رو برداشت و روی صحنه در محل اجرای برنامه پرتاب کرد، با تشویق حاضران مواجه شد. فروغ کنعانی فعال حقوق زنان از آلمان با ماست. خانم کنعانی، خیره کننده است این میزان از شجاعت، اینطور نیست؟ درود بر شما. دقیقاً با کلام مناسبی توصیف کردید. فکر می‌کنم اگر به صفحات مجازی خودتون در این روزها سر بزنید می‌بینید که مردم با چه اشتیاقی این شیرزن رو تشویق می‌کنن. ببینید تمام این صحنه‌ای که دیدیم یک میتونم بگم خلاصه کوتاهی بود از آنچه واقعا در صحنه اجتماعی ایران این روزها داره میگذره. یک زن سخنرانی میکنه و برای حق خودش، نه تنها حق خودش بلکه کلا برای کرامت آن کاری که انجام میده میسته، دفاع میکنه و وجاهت مجمعی رو که اون رو نپذیرفته و به زعم ایشون حتی کتک میزنه همکارانشون رو زیر سوال میبره. حکومت رو میبینیم یا نمایندگان حکومتی رو میبینیم که صداش رو روی صحنه قطع میکنن و در یک صحنه‌ای که تماماً حکومتی، زبان بدن این زن، نحوهی که در ابتدا موهاش رو به جلوی شونش میاره و سعی میکنه که بیشتر از اون چیزی که هست نمایش بده، در جایی که تصویر رهبر جمهوری اسلامی قرار داره از جلوی این تصویر رد میشه و به زیبایی اون روسری رو بر میداره و به دور میندازه. ببینید مطمئناً خانم مهندس کاظمپور بهتر از هر کسی میدونه که این کار براش تبعات داره. میدونه که الان در اتاق فکر جمهوری اسلامی لابد پریشان و هراسان در فکر تهیه یک سناریو هستن، لابد قراره به سراغ ایشون برن و بعد قراره طبق معمول این سناریوهای نخنما، اعترافات اجباری و داستانهایی که میدونیم در این جور موارد برای افرادی با شجاعت ایشون، با شجاعت مثال زدنی ایشون ایجاد میشه، احتمالاً برای ایشون هم پیش بیاد. ولی خب به هر حال کوتاه نمیاد. این همون چیزیه که وقتی که امروز برای مثال گلشیفته فراهانی در صحنه میگه انقلاب زیر پوست مردم رفته، واقعیت جامعه مدنی و سیاسی ما در الان هست. این گونه اعتراضات لازم نیست همه ژاندارموار در خیابان‌ها با شمشیرهای آخته بجنگن. اینها همه مبارزه است و فکر می‌کنم بسیار خوب هست که حواسمون باشه به امنیت خانم کاظمپور و فراموش نکنیم که این روزها باید در مرکز توجه قرار بگیرن تا امنیتشون در درجه اول تامین بشه. ممنونم از شما. فروغ کنعانی فعال حقوق زنان از آلمان با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش اول برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در وبسایت ایران اینترنشنال با آدرس iranIntel.com هم ببینید و همینطور از طریق یوتیوب که با ساعتی تأخیر با زیرنویس‌های فارسی و انگلیسی هم در دسترس خواهد بود. برنامه رو با تصاویری از کاخ سفید به پایان می‌بریم.